تا حالا به حرف زدن خودتون دقت کردین؟ یا به حرف زدن اطرافیانتون؟ دیدین بعضیا وقتی میخوان حرف بزنن اصطلاحاً میگن ونگ ونگ میکنن. یعنی حرف که میزنن انگار یه صدای اضافه‌ای توی کلامشون هست که باعث میشه کلامشون مفهوم نباشه. یا بعضیا با یه فرکانس مشخصی بالا جیغ شروع میکنن به حرف زدن که آدم تا یه اندازه بیشتر نمیتونه به حرفشون گوش بده. بعضیا رو باید دقت کنی ببینی چی گفتن، چون همیشه آخر کلامشون خورده میشه. مثلا میگن که من امروز داشتم با شما صحبت میکردم. من امروز داشتم با شما صحبت میکردم دیگه ندیدمتون. این دیگه ندیدمتون رو میخوره، پس نمیتونه حرفش رو من اثر گذاشته باشه. یا بعضیا همش مدام دارن باهاتون اینطوری حرف میزنن با یه شکل مشخصی که بعد از یه مدتی نمیتونین باهاشون ادامه بدین. یا بعضیا بی انرژی حرف میزنن. من نمیتونستم امروز بیام سر کار با شما صحبت کنم. انرژی نداره برای اینکه بتونه تأثیری روی شما بذاره. برای اینکه این اتفاق بیفته احتیاج به دونستن فن بیان داریم. اتفاق بیفته که درست حرف بزنیم و حرفامون تاثیرگذار باشه. من اولین باری که باعث شد مصمم بشم برای بازیگری تلاش کنم صدای خیلی بدم بود. من یه صدایی داشتم که به هم میگفتن جیرجیرک، یعنی با یک فرکانس بالا و ریز. به درد خواننده های اپرا میخورد اگر میخواستن متسو سوپرانو بخونن. من باید انقدر تلاش میکردم تا این صدای ریزم رو یه کمی بم کنن. چجوری باید این کارو میکردم؟ 1 سال تمام به طور مداوم با یک اصول خیلی ابتدایی شروع کردم روی صدام کار کردن و بعد هی پیچیده و پیچیده ترش کردم تا صدام تبدیل شد به یه چیزی که قابل کنترل باشه. ممکنه که صدای من صدای خوبی نباشه، ولی چون قابل کنترله میدونم کجا چه اندازه‌ای باید ازش بهره ببرم، کجا روش فشار بیارم، کجا کنترلش کنم، صدام قابل تحمل و قابل شنیدنه. من اینجا از نوید میخوام کمک بگیرم برای اینکه به ما بگه آواهایی که میخوایم باهاش صدامون رو پرورش بدیم چه چیزاییه. فکر کنم اگه بلندشیم بگیم بهتره. آوا همون آ ا ای او او. آ ا ای او او. ما وقتی میگیم آ دهانمون چه شکل میشه؟ کاملا بازه آ ا ای او. در واقع ما این کارو میکنیم. آ ای او او. ما تمام ماهیچه های دهنمون رو شروع میکنیم به کشیدن و جمع کردن. استمرار این کار باعث میشه که من قدرت پیدا کنم برای بیان هر کدوم از این آواها. آ ای او او. آ ای او او. 1000 بار به اندازه چند ماه. فقط اینا رو باید بگم. روش‌های خیلی مختلفی هست که میشه صدا رو پرورش داد، ولی برای من شخص خودم و تجربه خودم تاثیرگذارترین کاری که تونست منو اصلاح کنه همین آواها بود و ترکیبات مختلفش. الان من و نوید با هم آ ای او او رو یه دور میگیم و شما به میزان کشش دهان من نگاه کنید. 1 2 3. آ ای او او. حتی میتونین اینا رو اشکالش رو بکشین برای خودتون که وقتی میخواین تمرین کنین نگاه کنین ببینین که چه اندازه احتیاجه در آ کشیده بشه. یکی پهن‌تره، یکی جمع‌تره، یکی نقطه است. این بهتون کمک میکنه که فک و ماهیچه‌های صورتتون پرورش پیدا کنه. گاهی اوقات ما اینا رو با هم ترکیب میکنیم، میگیم آ ای او. یعنی شروع میکنیم یه حرف اول رو گرفتن و همه این حرفا رو بهش اضافه میکنیم. این
با یک تنفس ترکیب میشه که اون وقت در موقعی که داریم راجع به تنفس حرف میزنیم بعد شما میتونین دریافت کنین که چطوری میتونین یه بار نفس بگیرین و همه این صداها رو با همدیگه با یه نفس بگین. ممکنه الان به نظرتون یا خیلی ساده و دور از ذهن بیاد یا خیلی خیلی سخت بیاد، ولی وقتی شروع کنین به این بازی که به نظر من اگر به همه تمرینات بدنی و تمرینات بیان یه بازیگر به شکل بازی نگاه کنین ازش لذت وافر میبرین، چون وقت توش خلاق میشین، عین لبخند میمونه. وقتی بهش لبخند میزنین هی شروع میکنه رشد کردن و چیزای تازه تری بهتون میده. ما توی ترکیباتی از این حروف صدادار که یاد گرفتیم میتونیم هر چیزی رو درش دخالت بدیم. همین ترکیب کلمات با هم دیگه مثل آ آ آ آ آ آ آ ای آ آ ای آ آ او آ آ او همین حروفه، ولی من ترکیباتش رو با هم تغییر میدم و هی پیچیده ترش میکنم. نوید تو چیزی داری، مثالی داری بزنی؟ همین، فقط مثلا با حروف مختلف دیگه، مثلا بابا ب، بابا ب، بابا بی، بابا بو، بابا بو، یا مثلا فافا فا، فافا فا، فافا ف، فافا فی، فافا فو، فافا فو. یا یه چیزای خیلی بامزه خیلی قشنگ میشه باهاش کار کرد، مثلا را را ره، را را ره، را را ری، را را رو، را را رو، را را با، را را سا، را را شا، را را ری. با تمام این حروف، یا ساسا شا، ساسا شه، ساسا شی، ساسا شو، ساسا شو، نه؟ یا خاخاچا، خاخاچه، خاخاچه، خاخاچی، خاخاچو، خاخاچو. یه ترکیباتی که فقط توش زیباییه. راراژا، راراژه، راراژه، راراژی، راراژو، راراژو. برای من که خیلی لذت بخشه، برای تو هم همینطوره نوید؟ همیشه اصلا جزء تمرین لذت بخشه. خیلی خیلی اگه شروع کنین اصلا در زندگی روزمرتون، حتی آدم گاهی اوقات میخواد با یه نفر شوخی کنه، نمیخواد اصلا حرف بزنه باهاش، هر چی بگه میتونه با اینا کار کنه. لا لا لا، لا لا لا، ل ل ل، لو لو لو، نی نی نی، ر ر ر رو رو. ببینید انقدر جهان گسترده‌ایه، شاید هزاران هزار کلام باشه که شما بتونین باهاش ترکیب کنین، ولی وقتی آگاهانه این کارو میکنین و میدونین اینا رو که دارین بیان میکنین، ماهیچه‌های صورتتون شروع میکنه به قوی تر شدن، فکتون فعال تر میشه، تنفستون درست میشه، اون وقت میشه یک کسی که آگاهانه داره تمرین بیان میکنه برای بازیگری. ادامهشو باز میتونیم نشسته صحبت کنیم راجبش. بله. این شروع و ابتدای تمرین بیانه برای بازیگری. حتی من به شما بگم اگر شما میخواین برین مدیر یه جایی بشین، حتی اگر میخواین کارگزار جایی بشین، اگر میخواین جایی سخنرانی کنین، اگر میخواین راجع به چیزی در یک محیط وسیع یا در یک محیط کوچیک شروع کنین به حرف زدن، خودتون رو توضیح بدین، چیزی رو تعریف کنین، بهتره هر روز اینا رو تمرین کنین. برای خودتون، اصلا بازیگرم نشین، برای شخص خودتون بهتره که بلد باشین چطوری حرف بزنین. حتی وقتی میرین خرید کنین، وقتی با یک صدای درست درخواست خرید چیزی رو میکنین، مطمئن باشین فروشنده مجذوب شما میشه و حتما بهتون یه جنس بهتری میفروشه. یه ترکیبی هست مثل راه لات لار، رول راه لات لار. این ترکیب ر و لره، ر و ل، رول لور راه لات لار. اینو هی تمرین میکنین، بعد تلفظ ر و ل که برای خیلی ها ممکنه سخت باشه، با این تمرین میتونه راحت تر باشه. جدای از این آواها ما یه سری ترکیب داریم در
در جمله سازی یه سری ترکیب کلمات داریم، یه سری ردیف کردن یه سری حروف و جمله هایی که میتونیم باهاش بازی کنیم و همین ترکیبات رو بعد میتونیم تبدیل به یک جمله های با معنایی بکنیم. مثل راه باریک کوهستانی خطرناک است. توی این جمله ما یاد میگیریم که ببینیم میخوایم اطمینانمون یا حساسیتمون یا دقتمون بر روی کدوم کلمه باشه. من میخوام بگم که این راه کوهستانی که داریم میریم خطرناکه، پس آکسونم رو روی خطر میذارم، دقت نظرم رو روی یک کلمه میذارم و باعث میشه شنونده روی حرف من بر یک حس تمرکز کنه. راه باریک کوهستانی خطرناک است. الان چه برداشتی ازش کردی؟ یعنی از این راه نرو، این راه ممکنه به تو آسیبی برسونه. خب الان من با لحن دیگه میگم راه باریک کوهستانی خطرناک است. اون راه باریکی که توی کوهستانه ممکنه خطر بیشتری داشته باشه. یعنی الان روی اون باریکی تاکید شد. یعنی راه پهن ممکنه خطرناک نباشه. راه باریک کوهستانی خطرناک است. یعنی اصولا راهی که توی کوهستان باریک باشه خطرناکه. میتونه این راهو توی باریک باشه ولی توی دشت باشه ولی خطرناک نباشه. راه باریک کوهستانی خطرناک است. یه اعلامه. چیزه، یه خبر، یعنی جمله خبریه کاملا. روی هیچ چیزی تأکید خاصی نذاشته. شما با هر چیز، من بگم که نوید همکار من است، من روی چی تأکید گذاشتم؟ نوید. روی نوید. میتونم بگم نوید همکار من است، یعنی من هیچ نسبت دیگه‌ای باهاش ندارم، فقط همکارمه. نوید همکار من است، یعنی نوید همکار کس دیگه‌ای نیست، همکار منه. ببینید چقدر میشه با اینا بازی کرد و چقدر گسترده است. یه چیزی داشتیم نمیگفتیم، یاد اون درس توی مدرسه و اینا میافتادم که بخشش لازم نیست ادامش کنید، یعنی همون تاکید گذاری روی چیزی بود که میتونست کاملا مفهوم جمله رو در ارتباط با زندگی یه آدم عوض کنه. حالا اینا که تمرینای تئاتر. حالا این واقعا تاکید ما روی هر کلمه‌ای باعث میشه که معنای جمله‌مون تغییر کنه. همینجور که نوید میگه میتونه برداشت کاملا متضادی به ما بده، میتونه تغییر بده معنا و مفهوم جمله‌ای که داریم میگیم. میخوام بهتون یه چیزی رو بگم تمرین کنین و اون اینه که گوش بدین به اخبار بعضی از این خبرهای روز در همه جای دنیا. نگاه کنین ببینین که گوینده چقدر درست داره تلفظ میکنه. اینا چون از روی یه صفحه نمایشگر همه چی رو میخونن، گاهی اوقات نمیتونن تأکید و آکسانشون رو روی کلمه خاصی بذارن، بدون هیچ تأکیدی شروع میکنن به جمله ها رو خوندن و گاهی اوقات انقدر اشتباه و انقدر مسخره میشه که تو ترجیح میدی اخبار رو گوش ندی، چون همه چیش غلطه، بیانشون غلطه، آکسان گذاریشون غلطه و معنای جمله رو عوض میکنن. این یه چیز خیلی معروفیه، میگن تا مرد سخن نگفته باشد عیب و هنرش نهفته باشد. این عین واقعیته. وقتی شما شروع میکنین به حرف زدن راجع به هر موضوعی که حرف میزنین، اگر دانش داشته باشین حتما تاثیرگذاره. برای همین مطالعه جزء لاینفک به دست آوردن دانش بازیگریه. برای اینکه بتونیم فکمون رو قوی کنیم و ماهیچه های دهنمون و فکمون رو قوی کنیم، یه تمرینی میکردیم که با چوب پنبه میذاشتیم توی دهنمون بین دوتا دندونا و این چوب پنبه وصل میشد به زبون ما. وقتی شروع میکردیم حرفی رو زدن، این زبونمون باید حتما میخورد به چوب پنبه. تلفظمون اشکال پیدا میکرد ولی باعث میشد که فک ما قوی بشه که بتونه اون کلمه رو تکرار کنه. مثل این کارو میکردیم. ما امروز تمرین بیان داریم. فکر میکنی این چه چیزی داشت؟ چه تأثیری داشت روی
پرورش صدا یا تمرین بیان ما. همین که میگین یعنی فک و زبان مثل همه اعضای بدن ماهیچه هایی داره که اینا مثل ورزش که میری دمبل میزنی و قوی میکنی ماهیچه میاری، این ماهیچه های فک و زبان و دهانم باید قوی بشه که توی بیان کلمات تو بتونی شیواتر این کلمات رو بریزی بیرون. و تمرینایی مثل این که میدین فکر میکنم این تاثیر رو میذاره که این ماهیچه از حالت عادی روزمره‌ای که دارن این کار رو انجام میدن خارج میشه و خودش رو تو شرایط سخت قرار میده و تبدیل میشه به کار سختی که حالا ممکنه با روش دیگه‌ای ما بخوایم نشونش بدیم. و به نظر من میاد که یه چیزی که خیلی انقدر برای من شیرین و جذابه، فکر میکنم اولین روزه که دارم این کار رو انجام میدم و اولین باره وقتی این کار رو آدم انجام میده کاملا کلام در کنترل خودش قرار میگیره، چون دیگه ول نیست. مثل من نمیتونم اینطوری حرف بزنم، من مجبورم اینطوری حرف بزنم، یعنی هر کلمه ای رو که میخوام بگم مجبورم نفس بگیرم، کنترلش کنم و دونه دونه بیان کنم. این باعث میشه که دهن من، فکم، حتی چرخش زبونم عادت کنه به کنترل. یکی از ویژگی‌های خیلی خیلی ارزشمند یک بازیگر اینه که بتونه همه چیشو تحت کنترل قرار بده. مغزشو برای فکر کردن، چشماشو برای دیدن، گوشاشو برای شنیدن، بینیشو برای بو کشیدن، زبان و دهانشو برای حرف زدن و کل فیزیکش رو. و وقتی این کنترل به وجود میاد، حالا هر شکلی که بخوای میتونی تغییرش بدی.